Learn Persian or Farsi with short stories. Hello, my lovely friends. Welcome back to Learn Persian with Asad. Today we have another short story in Persian or Farsi language. And we have 3 steps on short stories. Step 1 is define the new words. Step 2 is read the story slowly. And step 3 is to read the story faster. Step 1. Define the new words. مرگ آلفرد نوبل از جمله افراد معدودی بود که خبر مرگ خود را دیده بود. آلفرد نوبل از جمله افراد معدودی بود که خبر مرگ خود را دیده بود. آگهی وفات. آگهی وفات. آگهی وفات نوبل در روزنامه ها چاپ شده بود. آگهی وفات نوبل در روزنامه ها چاپ شده بود. مخترع. مخترع. آلفرد نوبل مخترع دینامیت است. آلفرد نوبل مخترع دینامیت است. میخ کوب شدن. میخ کوب شدن. او با دیدن آگهی صفحه اول روزنامه میخکوب شد. او با دیدن آگهی صفحه اول روزنامه میخکوب شد. سلاح. سلاح. آلفرد نوبل دلال مرگ و مخترع مرگ آورترین سلاح بشری مرد. آلفرد نوبل دلال مرگ و مخترع مرگ آورترین سلاح بشری مرد. وصیت نامه. وصیت نامه. سریع وصیت نامه اش را آورد. سریع وصیت نامه اش را آورد. صلح آمیز. صلح آمیز. صلح آمیز. وصیت کرد که ثروتش صرف جایزه‌ای برای صلح و پیشرفت‌های صلح آمیز شود. وصیت کرد که ثروتش صرف جایزه‌ای برای صلح و پیشرفت‌های صلح آمیز شود. هویت. هویت. او امروز هویت دیگری دارد. او امروز هویت دیگری دارد. سرنوشت. سرنوشت. یک تصمیم برای تغییر یک سرنوشت کافی است. یک تصمیم برای تغییر یک سرنوشت کافی است. Okay, step 2. Read the story slowly. خبر مرگ نوبل. آلفرد نوبل از جمله افراد معدودی بود که این شانس را داشت تا قبل از مردن آگهی وفاتش را بخواند. زمانی که برادرش لودویگ فوت شد، روزنامه ها اشتباهاً فکر کردند که نوبل معروف مخترع دینامیت مرده است. آلفرد وقتی صبح روزنامه ها را می‌خواند، با دیدن آگهی صفحه اول میخکوب شد. آلفرد نوبل دلال مرگ و مخترع مرگ آورترین سلاح بشری مرد. آلفرد
خیلی ناراحت شد. با خود فکر کرد آیا خوب است که من را پس از مرگ این گونه بشناسند؟ سریع وصیت نامه اش را آورد. جمله های بسیاری را خط زد و اصلاح کرد. پیشنهاد کرد ثروتش صرف جایزه‌ای برای صلح و پیشرفت‌های صلح‌آمیز شود. امروزه نوبل را نه به نام دینامیت بلکه به نام خالق جایزه صلح نوبل، جایزه های فیزیک و شیمی نوبل و غیره می شناسیم. او امروز هویت دیگری دارد. یک تصمیم برای تغییر یک سرنوشت کافی است. Now step 3 is to read the story faster. خبر مرگ نوبل. آلفرد نوبل از جمله افراد معدودی بود که این شانس را داشت تا قبل از مردن آگهی وفاتش را بخواند. زمانی که برادرش لودویگ فوت شد، روزنامه‌ها اشتباهاً فکر کردند که نوبل معروف مخترع دینامیت مرده است. آلفرد وقتی صبح روزنامه‌ها را می‌خواند، با دیدن آگهی صفحه اول میخکوب شد. آلفرد نوبل، دلال مرگ و مخترع مرگاورترین سلاح بشری مرد. آلفرد خیلی ناراحت شد. با خود فکر کرد آیا خوب است که من را پس از مرگ اینگونه بشناسند؟ سریع وصیت‌نامه‌اش را آورد. جمله‌های بسیاری را خط زد و اصلاح کرد. پیشنهاد کرد ثروتش صرف جایزه‌ای برای صلح و پیشرفت‌های صلح‌آمیز شود. امروزه نوبل را نه به نام دینامیت بلکه به نام خالق جایزه صلح نوبل، جایزه‌های فیزیک و شیمی و غیره میشناسیم. او امروز هویت دیگری دارد. یک تصمیم برای تغییر یک سرنوشت کافی است. I hope you enjoyed a lot. Don't forget to answer the comprehension questions at the end of and share your answers in comments. I will check all of them as soon as possible. Well, if you want to support me, you can subscribe to Learn Persian with Asal channel and like the video. And for supporting more, you can join in my Patreon account. And you can find the link in the description. بوس به کله هاتون. I'm Asal. Thanks for watching. Love you. Bye.